به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک مدل موتیف بسیار جذاب و زیبای دیگه. قرار هست امروز با هم این موتیف های فوق العاده رو بافت بزنیم که من کلا اون رو در دو تا رنگ کاملا متفاوت از همدیگه بافت زدم. یک کار فوق العاده ای هست. این کار بسیار مناسب برای بافت کوسن، پتو، شال مبل، کیف یا هر چیز دیگه که شما اون رو مد نظر داشته باشید. اندازه این کار حدود 14 سانتی متر برای من شده. نخ مورد مصرفیم اکریل تاپ بوده و قلاب شماره 3 میل استفاده کردم. شما هم میتونید با توجه به کانوایی که استفاده میکنید قلاب خودتون رو انتخاب کنید. یک کار فوق العاده ای هست. رنگ بندی سلیقه‌ای. من توی این موتیف از 6 رنگ استفاده کردم، ولی اومدم توی این کار از 4 نوع رنگ استفاده کردم که دیگه اون سلیقه‌ای هست. میتونید اون رو همونطور که گفتم تبدیل به یک پتو کنید با یک حاشیه فوق العاده. دوستان، من در کانال حاشیه‌های زیادی رو هم آموزش دادم، از انواع حاشیه‌های ساده تا مدل‌های پیشرفته تر که شما میتونید موتیف‌ها رو به هم اتصال بدید و یکی از اون حاشیه‌ها رو انتخاب کنید و یک پتوی فوق‌العاده داشته باشید. و برای راحت تر شدن شما و پیدا کردن راحتتون و در واقع به آموزش‌ها در قسمت پلیلیست کانال یا همون فهرست پخش بافت‌ها، شما میتونید تو قسمت حتی اتصال موتیفا یا قسمت حاشیه پتو اونجا مراجعه کنید و هر مدلی رو که دوست داشتید انتخاب کنید و در واقع بافت بزنید. من حالا سعی میکنم لینک این آموزش ها، حاشیه و اتصال کارها رو هم در قسمت کپشن یا این بالا هم قرار میدم. میتونید روی لینک بزنید و هر مدل آموزشی رو که دوست داشتید در واقع بافت بزنید. بریم با هم دیگه برای دیدن این کار فوق العاده. قبل از اون ممنون میشم که لطفاً ویدیو رو لایک کنید، کانال رو حتما سابسکرایب داشته باشید و زنگوله رو فعال کنید تا از آموزش‌های جدید ما جا نمونید و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع کار میایم ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میبافید. 2 زنجیره میزنم. این 2 زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه. میام درون این حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3. ما درون حلقه جادویی 16 پایه بلند می بافیم. همونطور که گفتم این 2 زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه. 16 تا پایه بلند که بافتیم نخ حلقه رو کامل میکشیم. این 2 تا زنجیره شروع رچ هست، به این کار نداریم. روی اولین پایه بلندی که بافتیم میایم پایه بست رو میزنیم به این صورت و رج رو به پایان میرسونیم. نخ رو اینجا کاتش میکنیم و نخ رو میبریم در واقع پشت کار و تمیزکاری این نخ ها رو انجام میدیم. برای شروع رج بعدی با رنگ دوم بافت رو ادامه میدیم. برای من گلبهی هست. میام از روی یکی از پایه ها فرقی نمیکنه، به صورت برجسته از پشت قلاب رو به این صورت وارد میکنم و یک پایه کوتاه میبافم. 2 زنجیره میزنم. پایه بعدی رها میشه. میام روی پایه بعدش باز یک پایه کوتاه برجسته از پشت میبافم. 2 زنجیره این الگو رو تکرار میکنم. یک پایه رها، پایه بعد یک پایه کوتاه برجسته از پشت، 2 زنجیره ادامه میدم. یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه برجسته از پشت و 2 زنجیره. به این صورت این الگو رو کاملش میکنم. به این صورت به آخر رش که رسیدیم یک پایه رها میشه. 2 زنجیره زدیم. روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم یک پایه بست میزنیم. به این ترتیب ما 8 تا فضای زنجیره‌ای داریم، 8 پایه کوتاه برجسته از پشت. برای شروع رج سوم با همین رنگ ادامه میدم. 2 زنجیره میزنم. میام دور این پایه برجسته‌ای که بافتم پایه پفی میخوام ببافم با 4 بار نخ گرفتن. 1
2 3 و 4. اونها رو به این صورت با هم یکی میکنم، با یک زنجیره میبندم. زنجیره برای خود پایه پفی هست و 2 زنجیره میزنم. حالا فضا رها میشه، دور پایه برجسته بعدی ادامه میدم. 1 2 3 و 4. 4 بار نخ میگیرم، پای پفی برجسته از رو میبافم. به این صورت نخها رو یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم، بافت رو ادامه میدم. پای برجسته کوتاه برجسته بعدی 1 2 3 و 4. با 4 بار نخ گرفتن یک پای پفی برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم و به این صورت بافت پای پفی ها رو ادامه میدم. در نهایت ما باید 8 تا پایه پفی داشته باشیم، 8 فضای زنجیره‌ای. به این صورت به آخر رشک که رسیدیم 2 زنجیره زدیم، روی اولین پایه پفی که بافته بودیم یک پایه بست میزنیم و نخ رو اینجا کاتش میکنیم به این صورت. حالا برای شروع رج بعدی میشه میخوام رج 4. رنگ جدید رو بهش اضافه میکنیم. میام دور یکی از این پایه پفی ها به صورت ایستاده شروع رنج یک پایه کوتاه برجسته از رو می بافم. در فضای 2 زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه می بافم. حالا میام فضای زنجیره‌ای رج 2 رو اینجا ببینید، این فضای زنجیره‌ای که توی رج 2 داشتیم، 2 بار نخ روی قلاب روی این فضا به این صورت میاریم بیرون. ببینید رج فضای زنجیره رج 3 رو نگرفتم و فقط رج 2. یک پایه دوبل اینجا میبافیم. حالا برمیگردم روی همون رج 3 که داشتم بافت میزدم، 2 پایه کوتاه اینجا میبافم. دور پایه پفی یک کوتاه برجسته از رو. این الگو رو از ابتدای رج تکرار میکنم. در فضای زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه میبافم، 2 بار نخ روی قلاب. فضای زنجیره‌ای رج 2 رو به این صورت میکشم میارم بالا، یک پایه دوبل اینجا میبافم به این صورت. توی همون فضای زنجیره‌ای رج 3 2 پایه کوتاه رو ادامه میدم. دور پایه پفی یک کوتاه برجسته از رو. در فضای زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه. فضای زنجیره‌ای رج 2 رو میاریم بالا، یک پایه دوبل اینجا میبافیم. در همون فضای زنجیره‌ای رج 3 2 پایه کوتاه، دور پفی کوتاه برجسته از رو و به این صورت این الگو رو ادامه میدیم. به آخر رج که رسیدیم روی اولین پایه کوتاه که کوتاه برجسته از رو بود یک پایه بست میزنیم. برای شروع رج 5 با همین رنگ ادامه میدم. بافت رو همینجا 2 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند نیمه و روی همین پایه 2 پایه بلند نیمه دیگه میبافم. هر 3 نخ رو با هم یکی میکنم، یک خوشه دارم اینجا. 3 زنجیره میزنم. 3 تا پایه کوتاه 2 پایه کوتاه رها میشه. میام دور پایه دوبل روی پایه دوبل یک پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم.
2 تا پای کوتاه رها میشه، میام روی پای کوتاه برجسته از رو که روی خوشه، روی پای پفی در واقع بافته بودیم، با 3 پای بلند نیمه، یعنی فقط مرحله اول رو میبافیم. نخ‌ها رو یکی میکنم، به این صورت یک خوشه دارم. 3 زنجیره میزنم، 2 تا پای کوتاه رو رها میکنم، روی پایه دوبل یک پایه کوتاه میبافم. این الگو رو ادامه میدم. 3 زنجیره میزنم، 2 پای کوتاه رها میشه، روی پای کوتاه برجسته‌ای که روی پایه پفی بافته بودم توی رج قبل، با 3 پای بلند نیمه یک خوشه میبافم. 3 زنجیر فاصله، 2 پای کوتاه رها، روی پایه دوبل یک پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره و به همین صورت این الگو رو دور تا دور تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدیم بست میزنیم روی خوشه و نخ رو کات میکنیم. حالا برای شروع رج ششم با رنگ شماره 2 که برای من گلبه‌ای هست، میام روی پای دوبلی که توی رج چهارم بافته بودیم، روی پای دوبل بافت رو شروع میکنیم به این صورت که به صورت برجسته از رو قلاب رو وارد میکنیم، نخ میگیریم. 1 2 3 و 4. 4 بار نخ میگیریم، همه رو یکی میکنیم، یک پایه پفی میبافیم. حالا توی فضای زنجیره‌ای پشت باف بعد از این پایه کوتاه میام اینجا پایه متوسط میبافم. 1 2 3 4 و 5 پایه متوسط. میام دور خوشه یک پایه متوسط برجسته از رو میبافم. در فضای 3 زنجیره‌ای پایه متوسط میبافم. 1 2 3 4 و 5. حالا این پایه کوتاه در واقع رها میشه دوستان. میایم دور پایه دوبل رج 4 با 4 بار نخ گرفتن. 1 2 3 و 4. یک پایه پفی میبافم، با یک زنجیری که برای خود بافت هست میبندم. پایه کوتاه رها میشه، در فضای 3 زنجیره‌ای 5 پایه متوسط. 1 2 3 4 و 5. دور خوشه یک متوسط برجسته از رو میبافم. به این صورت و بافت رو ادامه میدم. فضای بعدی 5 پایه متوسط. 1 2 3 4 و 5. ادامه میدم بافت رو. دور پایه دوبل با 4 بار نخ گرفتن یک پایه پفی میبافم که به صورت برجسته از رو در واقع بافته میشه. پایه کوتاه پشت رها میشه. در فضای بعدی الگو رو تکرار میکنم با 5 تا پایه متوسط. دور خوشه یک پایه متوسط برجسته از رو، در فضای بعد 5 پایه متوسط رو بافت میزنم و به همین ترتیب دوستان این الگو رو دور تا دور کارمون تکرارش میکنم. ببینید الان من اینجا این 2 تا گلبرگ رو کامل شکل دادم و به همین ترتیب اون رو ادامه میدم و بافت رو کامل میکنم. برای شروع رج هفتم من با رنگ جدید که برای من رنگ سبز هست بافت رو ادامه میدم. میام روی پایه متوسطی که روی این خوشه توی رج قبل بافتیم، روی این پایه
متوسط. ببینید این گندمی بافتمون هست. کار رو میچرخونم پشت بافت. این لوپ سوم بافت رو این قسمت قرار هست بافت بزنیم. خب پس روی این متوسط برجسته از رو که روی خوشه بافتیم، پشت بافت روی لوپ سومش رو میگیریم، به این صورت یک پایه کوتاه میبافیم. روی 3 تا پایه متوسط بعدی هم به همین صورت هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم. 1 2 و 3 که با اون اولی میشه 4 تا. این اولی روی این برجسته بافته شده بود. حالا این 2 تا پایه متوسط بعدی رو رها میکنیم. ببینید پشت باف این قسمت که با رنگ سفید ما بافته بودیم، اینجا یه پایه کوتاه رو ما رها کرده بودیم. میام روی این پایه کوتاه یک پایه بلند میبافیم و میایم به دسته گلبرگ بعدی که میرسیم. 2 تا پایه، این بافت پفی هم رها میشه. 2 تا پایه متوسط اول رو رها میکنیم، از پایه بعدی لوپ سوم 3 پایه کوتاه میبافیم. 1 2 باید 2 تا پایه رها بشه. ببینید 1 2 پایه رها، پایه سوم میشه اینجا که میام پشت بافت نخ میگیرم. 1 2 و 3 پایه متوسط برجسته از رو، باز این هم پشت باف نخ میگیرم، یک پایه متوسط. پس شد چند تا روی این گلبرگ؟ 1 2 3 4 و 3 تا پایه بعد 5 6 و 7. یعنی توی هر دسته گلبرگ ما 7 تا پایه متوسط میبافیم روی لوپ سوم بافت. به این قسمت که رسیدیم پشت بافت یک پایه کوتاه اینجا رها شده بود. این پایه توی رجه که رنگ سفید بافتیم، یک پایه بلند میبافم. این الگو رو تکرار میکنم. روی دسته بعدی 2 تا پایه اول رها میشه، از پایه بعدی لوپ سوم پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 که پایه چهارمی که بافته میشه روی متوسط برجسته از پشت هست، همون لوپ سوم. 4 ادامه میدیم. 5 6 و 7. 2 پایه آخر رها میشه. این قسمت توی پایه بین این 2 تا دسته رو پیدا میکنیم، پایه کوتاه رها شده، یک پایه بلند میبافیم و به همین صورت این الگو رو ادامه میدیم. این پشت بافتمون هست، این هم روی بافت که به همین ترتیب کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدیم، روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم یک بست میزنیم. حالا کارمون رو میخوایم تبدیل به موتیف مربع کنیم. با همین رنگ ادامه میدیم. برای شروع رج هشتم یک زنجیره همینجا یک پایه کوتاه میبافم، پایه بعدی رو هم یک پایه کوتاه، یعنی 2 تا پایه بافتم. اینجا حالا 2 تا پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بلند یک خوشه میبافم با 2 پایه بلند نیمه، یکی میکنم، یک زنجیره تکرار، همونجا 2 پایه بلند نیمه، یکی میکنم، یک خوشه، یک بار دیگه 2 پایه بلند نیمه، یکی میکنم، یک خوشه و یک بار دیگه هم این الگو تکرار میشه. در کل این قسمت روی پایه بلند 1 2 3 4 خوشه بافتم به فاصله یک زنجیره. بعد از خوشه چهارم زنجیره نمیزنم، 2 تا پایه رها میشه، 1 2 رها، از پایه بعد 5 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 و 5 پایه کوتاه بافتم، یک زنجیره میزنم. دوستان یه نکته ای رو اینجا بهتون بگم، ما چون قرار هست کارمون رو تبدیل به موتیف مربع کنیم، روی یکی از پایه بلندها بافت خوشه میریم که میشه گوشه بافتمون. پایه بلند بعدی رها میشه، پایه بلند بعد بافت خوشه که میشه گوشه دوم، پایه بعد بلند این قسمت رها و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدیم.
خب 5 تا کوتاه که بافتیم یک زنجیره پای بلند رها میشه. از پای کوتاه بعدی ادامه میدیم. 1 2 3 4 و 5 پای کوتاه میبافیم. دو پای کوتاه رها میشه. 1 2 رها. روی پای بلند بعدی بافت خوشه رو تکرار میکنیم. 1 خوشه 1 زنجیره. ادامه میدیم که گفتیم هر خوشه از 2 پای بلند نیمه تشکیل میشه. 1 زنجیره. یک بار دیگه 2 پای بلند نیمه یکی میکنیم. 1 خوشه 1 زنجیره. همینجا 2 پای بلند نیمه یکی میکنیم. 1 خوشه. 1 2 3. باز قسمت 4 تا خوشه بافتیم به فاصله 1 زنجیره. خوشه چهارم که بافتیم زنجیره نمیزنیم. 2 پای رها میشه از پایه بعد ادامه میدیم. 1 2 3 4 5 پای کوتاه. 1 زنجیره. پایه بلند رها میشه از پایه بعد. 1 2 3 4 5 پایه کوتاه. 2 پایه رها. روی پایه بلند 4 تا خوشه میبافیم به فاصله 1 زنجیره. اینجا اون رو کامل میکنیم درست مثل چیزی که این قسمت ها بافته شد. به همین ترتیب الگو ادامه پیدا میکنه. به آخر رج که رسیدم اینجا 5 تا پای کوتاه رو بافتم. 1 زنجیره. این پایه رها میشه. از پایه بعد باید پای کوتاه ببافم. ببینید ابتدای رج ما 2 تا پای کوتاه بافتیم، پس باید 3 پای کوتاه دیگه هم ببافیم. 1 2 و 3 که رو هم بشه همون 5 تا پای کوتاهی که داشتیم و روی اولین پای کوتاهی که بافته بودیم 1 پایه بست میزنیم و به این صورت اینجا میایم نخ رو کات میکنیم. اضافه نخ رو میبریم پشت بافت و اون رو پنهونش میکنیم. خب برای شروع رج نهم من با یه رنگ جدید بافت رو میام شروع میکنم. ببینید این گوشه بافتمون بعد از آخرین خوشه‌ای که بافتیم روی اولین پای کوتاه بعد از خوشه. خب اینجا میایم بافت رو شروع میکنیم. پس ببینید این خوشه ها هست که رها میشه. روی اولین پایه کوتاه این قسمت میام بافت رو شروع میکنم و با پایه کوتاه 1 2 3 4 5 پایه کوتاه می بافم. این فضای تک زنجیره‌ای رج قبل رو رها می کنم. در ازاش میام دور این پایه بلند رج قبل 1 پایه بلند می بافم به صورت برجسته از رو. پس این فضای پشت رو رها می کنم و باز ادامه میدم. از روی اولین پایه کوتاه 5 تا کوتاه می بافم. 1 2 3 4 و 5. دور اولین خوشه 1 کوتاه برجسته از رو در اولین فضای زنجیره‌ای بعد از خوشه اول میام اینجا 1 پایه متوسط 1 پایه بلند می بافم. 2 3 پایه بلند. همونجا 1 پایه متوسط. پس 1 متوسط 3 پایه بلند 1 متوسط 5 تا پایه اینجا بافتم. دور خوشه بعدی 1 کوتاه برجسته از رو در فضای دوم گوشه باز تکرار میکنم 1 متوسط 3 پایه بلند 1 2 3 همونجا 1 پایه متوسط. دور خوشه 1 کوتاه برجسته از رو در فضای زنجیره‌ای بعد تکرار 1 متوسط 3 پایه بلند همونجا 1 پایه متوسط دیگه. دور خوشه آخرین خوشه است 1 کوتاه برجسته از رو می بافم.
به این صورت. از روی پایه بعدی ادامه میدم. از روی اولین پایه کوتاه 5 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5 پایه کوتاه. فضا رها میشه. دور این پایه بلند سبز یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. همونطور که گفتم فضا رها میشه. از پایه کوتاه بعدی 5 کوتاه. 1 2 3 4 و 5. دور خوشه یک کوتاه برجسته از رو. در فضا بافتی رو که اینجا رفتیم درست میایم این قسمت هم تکرار میکنیم. یک متوسط، 3 پایه بلند همونجا، یک پایه متوسط، دور خوشه یک کوتاه برجسته از رو و به همین ترتیب. ببینید دوستان درست الگویی رو که اینجا رفتیم این قسمت تکرار میکنیم. 5 پایه کوتاه، یک پایه بلند برجسته از رو، پشت فضا رها، 5 پایه کوتاه و به همین ترتیب کامل میکنیم. خب در پایان رج بست زدیم و نخ رو کات کردیم. برای شروع رج دهم با رنگ شماره 3 که برای من تقریبا سفید هست بافت رو شروع میکنیم. ببینید دوستان میایم از قسمت گوشه بافتمون. این گوشه بافت رها میشه. این 3 تا دسته رها میشه. این پایه کوتاه برجسته از رو هم که اینجا بافتیم هم رها میشه از روی اولین پایه کوتاه بعد از گوشه. خب اینجا یک پایه متوسط میبافم، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه متوسط، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه متوسط، یک زنجیره، پایه بلند رها، پایه بعد یک پایه متوسط، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه متوسط، یک زنجیره، یک پایه رها، پایه آخر این قسمت یک پایه متوسط و یک زنجیره. خب به این صورت. حالا در ادامه بافتمون این کوتاه برجسته از رو رها میشه. ببینید ما این قسمت یک پایه متوسط داشتیم، 3 پایه بلند، یک متوسط. اینجا پایه متوسط رها میشه. از این 3 پایه بلندی که داشتیم 1 2 پایه بلند دوم میام از پشت بافت به این صورت میگیرم، یک کوتاه برجسته از پشت میبافم و 2 زنجیره میزنم. حالا در ادامه بافت میام این قسمت توی رج 8 که با رنگ سبز ما خوشه بافته بودیم دور، ببینید این خوشه اول، خوشه دوم، خوشه دوم کار رو برمیگردونم به روی خورده میارم. اینجا پایه سبز رنگش کامل مشخصه. خب پس پایه دوم، خوشه دوم پشت بافت اینجا میام شروع به بافت میکنم و 3 پایه بلند نیمه هم اینجا میبافم. 2 و 3 همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، یک خوشه، 2 زنجیره میزنم. میام روی بافتم. حالا توی دسته بعدی پایه متوسط رها میشه، پایه اول، پایه بلند اول رها، دور پایه بلند دوم به صورت برجسته از پشت یک کوتاه برجسته از پشت میبافم، 2 زنجیره میزنم. باز میام روی خوشه هایی که توی رج 8 بافتیم. ببینید 1 2 3 خوشه سوم کار به رو میاد. این قسمت میکشیم باز میکنیم کار رو و نخ سبز رنگ رو پیدا میکنیم. اینجا باز میایم خوشه میبافیم با 3 پایه بلند نیمه، یک خوشه، همه رو با هم یکی میکنیم، 2 زنجیره میزنیم. حالا میام روی بافتم دوباره. این دسته بعدی که دارم پایه متوسط رها، اولین پایه بلند رها، دور پایه بلند دوم یک کوتاه یک کوتاه برجسته از پشت میبافم، یک زنجیره میزنم. حالا کلا این قسمت رو رها میکنیم دیگه. این پایه بلند رها، پایه متوسط رها، پایه کوتاه برجسته از رو هم رها. میام این قسمت از روی اولین پایه کوتاه ساده ای که اینجا بافتیم بافت رو تکرار میکنیم. یک متوسط، یک زنجیره، یک پایه رها،
پایه بعد یک متوسط یک زنجیره. درست از ابتدای بافت میایم این الگو رو تکرار میکنیم. یک پایه رها بعدی یک متوسط یک زنجیره. پایه بلند رها بعدی یک پایه متوسط یک زنجیره یک پایه رها یک پایه متوسط یک زنجیره یک پایه رها و به همین صورت. خب ببینید دوستان این شکل بافتمون هست. حالا بافتی رو که اینجا رفتیم باید دقیقاً بیایم این قسمت تکرار کنیم. این پایه کوتاه رها میشه، پایه متوسط رها میشه، پایه بلند اول رها، دور دومین پایه بلند یک کوتاه برجسته از پشت دو زنجیره. دور خوشه بعدی توی رجه هشتم، روی رجه هشتم بعد دور خوشه دوم این قسمت کار به رو میاد. نخ سبز رو پیدا میکنید اینجا و 3 پایه بلند نیمه اینجا میبافید تا بتونید یک خوشه تشکیل بدید. یکی میکنیم 2 زنجیره، ادامه میدیم. حالا اینجا دور پایه بلند دوم از این ستایی ها یک کوتاه برجسته از پشت 2 زنجیره. دور خوشه سوم توی رجه هشتم پشت باف به این صورت پیداش میکنیم نخ سبزش رو و اینجا هم 3 پایه بلند نیمه میبافیم به این صورت. همه رو با هم یکی میکنیم 2 زنجیره. میایم روی بافتمون. پایه متوسط اولین پایه کوتاه، اولین پایه بلند رها، پایه دوم از اون 3 تا پایه بلندی که بافتیم یک کوتاه برجسته از پشت یک زنجیره و میایم روی رج. روی این پایه ها رها میشه. روی اولین پایه کوتاه ساده ای که بافتیم یک متوسط یک زنجیره تکرارش میکنیم. ببینید دوستان این شکل بافتمون هست که به همین ترتیب اون رو ادامه میدیم و بافت رو کامل میکنیم. خب برای شروع رجه 11 من با رنگ جدید میام بافت رو ادامه میدم. بافتمون از روی قسمت گوشه رو رد میکنیم. از روی اولین پایه متوسطی که بافتیم بافت رو شروع میکنیم. دور اولین پایه متوسطمون در واقع یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافیم. در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، دور پایه متوسط بعد یک کوتاه برجسته از رو. این الگو رو 6 مرتبه تکرار میکنیم. در فضای کوتاه، دور پایه بعد یک کوتاه برجسته از رو، در فضا یک کوتاه، دور پایه بعد یک کوتاه برجسته از رو، در فضا یک کوتاه، دور پایه بعد یک کوتاه برجسته از رو و در فضا یک پایه کوتاه. خب به این صورت. دور پایه متوسط بعدی هم یک کوتاه برجسته از رو می بافم. در فضای بعد قبل از این پایه برجسته هم یک پایه کوتاه در واقع بافتم. حالا میرسیم بافت گوشه کار هستیم. دور پایه برجسته یک کوتاه برجسته از رو اینجا می بافم. در اولین فضای زنجیره گوشه 2 پایه کوتاه می بافم. دور خوشه یک کوتاه برجسته از رو. در فضای دوم زنجیره گوشه 2 پایه اینجا تو فضای دوم زنجیره گوشه 2 پایه متوسط می بافم. دور پایه بعدی این میشه گوشه اصلی بافتمون. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه می بافم. در فضای زنجیره‌ای 2 پایه متوسط، دور خوشه یک کوتاه برجسته از رو، در فضا 2 پایه کوتاه. این بافت گوشه کارمون هست که تکرار میشه. دور پایه کوتاه یک کوتاه برجسته از رو می بافم. بافت رو از ابتدا میام تکرار میکنم. در فضا یک پایه
کوتاه میبافم دور اولین پایه متوسط، یک کوتاه برجسته از رو در فضا، یک کوتاه دور پایه متوسط، یک کوتاه برجسته از رو در فضا، یک کوتاه. این الگو رو ادامه میدیم تا به این قسمت برسیم. به قسمت گوشه هم که رسیدیم، ببینید این شکل بافتمون است. این الگو رو ادامه میدیم، به گوشه که رسیدیم بافت گوشه رو تکرارش میکنیم. بعد از پایه متوسط آخر در فضا قبل از گوشه یک پایه کوتاه، دور پایه برجسته رج قبل یک کوتاه برجسته از رو. حالا در اولین فضای زنجیره گوشه دو پایه کوتاه میبافیم دور خوشه، یک کوتاه برجسته از رو. فضای دوم گوشه دو پایه متوسط دور پایه بعدی که گوشه اصلی این رج میشه، یک پایه بلند برجسته از رو، دو زنجیره تکرار میکنیم همونجا، یک پایه بلند برجسته از رو. فضای بعد دو پایه متوسط دور خوشه، یک کوتاه برجسته از رو در فضا، دو پایه کوتاه دور پایه برجسته، یک کوتاه برجسته از رو و الگو تکرار در فضا، یک کوتاه دور پایه متوسط، یک کوتاه برجسته از رو در فضا، یک پایه کوتاه و به همین صورت این الگو رو ما ادامه میدیم. ببینید این شکل بافتمون هست، این گوشه ها هست که به همین ترتیب کاملش میکنیم. به آخر رج که رسیدیم روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم یک پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رج 12 و رج پایانی بافتمون دو زنجیره میزنیم. همینجا میام یک پایه متوسط میبافم و روی هر کدوم از پایه های بعد ادامه میدم، پایه متوسط میبافم تا برسم به گوشه بافتم. 1 2 3 4 پایه بافتم. حالا به فضای زنجیره گوشه که رسیدم دو پایه متوسط، یک زنجیره همونجا، دو پایه متوسط میبافم و از روی پایه بعدی یعنی همون پایه بلند شروع به باف میکنم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه متوسط میبافم تا برسم به گوشه دیگه بافتم. ببینید به این صورت بافت رو ادامه میدیم. روی هر کدوم از پایه یک پایه متوسط، به فضای زنجیره‌ای که رسیدم دو پایه متوسط، یک زنجیره، دو پایه متوسط و کار رو به پایان میرسونم. به آخر رج که رسیدیم نخ رو کاتش میکنیم. ببینید ما ابتدای رج دو تا زنجیره داشتیم، یه اولین پایه بلند میام روی اولین پایه‌ای که بافتیم به این صورت کار بست رو به پایان میرسونیم. نخ رو میچرخونیم و به پشت بافت میبریم. به این ترتیب اینجا اون گندمی رو هم شکل میدیم و اضافه نخ رو لابلای بافت میچرخونیم و پنهونش میکنیم. میتونید با خب عزیزان این هم از پایان آموزش این موتیف فوق‌العاده جذاب و زیبا و کاربردیمون. امیدوارم که از این آموزش هم لذت کافی رو برده باشید و براتون مفید بوده باشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه با عشق ببافید.